سلام علیکم. امروز رسیپی از ما است لب-e-شireen، یک دزرت مثل فرنی. مواد لازم برای ازی است: شیر 1 کیلو، بوره نیم پیله، رنگین سویا نیم پیله، آرد جوری یا کورنفلور 2 قاشق نانخوری. از میوه ما گرفتم 2 دانه سیب، 2 دانه چکو و 3 دانه کیله که اور میگری قیلانی. بادام 44 دانه، پیسته 44 دانه، ملایی 1 پاکت که او فرق نه از کدام کمپانی باشه، جلی که در اینجا ما بنانه و استرابری گرفتم، از هر کدامش 1 پاکت. طریقه جور کردن جلی این رقمه که اندازه 1 گلاس آب رو میگری جوش میدی، باز بلیزو پاودر جلی رو میندازی، باز قنجره قاشق تمامش گرد می‌کنی. اما رقم که منیزی یگان دانه خشک نمونه. وقتی تمامش خوب سه گرد شد، باز اون منی یک ظرف میندازی تا که او سخت شد. باز منی یک ظرف دیگه شیر میندازی. شیر که جوش آمد، بلیزو رنگین سویار میندازی. سویار همو خز دیر میلی که شیر جوش بخوره که نرم شده. بعد از او بلیش بوره میندازی. بوره را همو خز دیر میلی که آوشن. یالی نوبت کورنفلوره. کورنفلور قنجره شیر خوب سایه گرد منی و مطمئن میشی که خوب سایه گرد شده شد. این برای 1 دقیقه می تشوردی دماری. باز لمنه یک ظرف میندازی و میلی که او یخ شنه. تا او یخ بشه شما میتونین جلی دیزاین کنین. اینجا ما هم قد قالب دیزاین کدوم هم ساده. دزرت یخ شده اور گرد منی به خاطر که بلیش سخت شده. باز بلیش ملایی میندازی اورم گرد منی. بعد از او بلیش میوه میندازی اورم گرد منی. میوه های شیرین را مطابق فصلش میتونین بلیزی بندازین. مثلا آم که اینجا چون فصلش نبوده ما ننداختم. باز بلیش پیسته و بادام را میندازی اور گرد منی. طریقه آسان پست کردن پیسته و بادام را در ویدیوی حلوای گاجر برایشون گفتم که میتونین از اونش داخل کنین. باز قجلی اور تزیین منی و لب-e-شireen آماده. این خیلی خوشمزه، حتما از این جور کن و در کامنت سیکشن برایم نظریه خوب بگین. اگر از این ویدیو خوشم آمده لایک کن، چینل مر سابسکرایب کن و نشان زنگوله را بزنید تا که هر ویدیوی نو اومد شما خبر شین.